درود دخترا، قراره امروز با هم آموزش این بافت کیفا رو داشته باشیم که این قسمت زمینش یکیه، گلاش با هم متفاوته، برگاش هم یکی هستش. من جفت گلارم بهتون یاد میدم، این که گل بابونه است و این هم که گل روزمون هستش و به این حالت جمع میشه. عزیزان من، کلید سابسکرایب رو فعال کن، عضو کانالم شو. کلی آموزش رایگان داخل پیجم دارم و با لایک کردنت به هم انرژی بده که باز آموزش های جذاب تری براتون در نظر بگیرم. بریم با هم آموزشش رو ببینیم. برای بافت این سبد من از قلاب شماره 3 دارم استفاده میکنم. ضخامت کامبومم این هستش، ببینید به این شکله. شما اگر که از نخهای کتان استفاده بکنید به طب سبد شکیل تری دارید. من میام در ابتدای کار یه حلقه جادویی 3 زنجیره که حساب نمیشه و میرم 12 تا پایه بلند داخل این حلقه جادویی میزنم. پس 12 تا پایه بلند به این شکل داخل حلقه میزنم، میبافم، برمیگردم. خب من 12 تا پایه بلند رو بافتم. این نخ رو از پشت میکشم، میام به این 3 زنجیره کاری ندارم، میام این قسمت و یک بس میزنم. همینجا میام 3 زنجیره که محاسبه نمیشه داخل هر کدوم از پایه ها من باید افزایش انجام بدم، یعنی داخل هر خونه من 2 تا میبافم. پس 1 و 2. داخل بعدی 1 و 2. در واقع 12 تای من تبدیل به 24 تا میشه. دوباره 1 2. باز 1 2. به همین ترتیب تا انتها ادامه میدم. خب افزایش رو انجام دادم، میام دوباره به این 3 زنجیره کار ندارم، میام روی این پایه و بستم رو میزنم. در این روش طبق قانون گردبافی دوباره میام 3 زنجیره میزنم، میام روی همین یک پایه بلنده تک. داخل بعدی افزایش، یعنی 2 تا میبافم. دوباره یه دونه به صورت تک، بعدی افزایش 2 تا. دوباره یه دونه به صورت تک، بعدی افزایش 2 تا. به همین ترتیب ادامه میدم. به انتهای کار رسیدم، میام به اولین پایه بستم رو میزنم. دوباره میام 3 زنجیره میزنم، میام روی این پایه یک افزایش انجام میدم. حالا 2 تا پایه به صورت تک میبافم و بعدی افزایش. برای اینکه بافت ما دایرش درست باشه، ببینید الان بعد از افزایش 2 تا تک میبافم، 1 و 2. دوباره افزایش. رج فرد رو میام همین اولش، اینجا یه دونه بود، مثلا بعدش میشه 3 تا، 1 2 3 افزایش. تو رج های زوج میام اولی رو 2 تا میبافم و بعد تکی و در انتهای کار با تکی تموم میشه، چون من اینجا افزایش رو انجام دادم. پس هر چقدر شما خواستید این دایره‌تون بزرگتر بشه به همین شکل انجام میدید. رج فرد رو تکی اول، رج زوج رو اول افزایش انجام میدید که این حالت شیستری پیدا نمیکنه و همینجور دایره شما گرد باقی میمونه. هر تعداد رجی که دوست داشتید میتونید این کیف رو بزرگش بکنید. ببینید دوباره افزایش، دوباره میام 2
دوتا به صورت تک و به همین ترتیب ادامه میدم. خب ببینید عزیزان، من تا انتها بافتم، این افزایش رو انجام دادم، این دوتا پایه رو به صورت تک میبافم، میام به اولین پایه بلند بس میزنم، دوباره میام 3 تا زنجیره میزنم که حساب نمیشه، میام این بار 3 تا پایه بلند به صورت تک روی هر پایه میبافم به این شکل و حالا میام افزایش انجام میدم، یعنی 2 تا، دوباره 3 تا پایه بلند و افزایش. من این رج رو تموم بکنم، دیگه نمیخوام ادامه بدم، اما میگم شما این کفی رو هر چقدر خواستید میتونید بزرگش بکنید و به هر ارتفاعی هم که خواستید میتونید ببافیدش. من چون جهت آموزشه به همین اندازه برای من کافیه. پس من این بافت رو تکمیل میکنم، برمیگردم ادامه کار رو بهتون میگم. خب ببینید من تا انتها بافتم، اگه کار رو درست انجام داده باشیم 3 پایه بلند رو که زدم، بیام اینجا و 2 تا پایه میبافم و حالا میام این قسمت میخوام برای رج بعد گفتم دیگه این کفی برای من کافیه. شما اگر باز خواستید ادامه بدید دوباره اینجا میایم افزایش اول و بعد 4 تا به صورت تک و دوباره افزایش، بعدی 5 تا دونه به صورت تک، افزایش و ادامه، به همین ترتیب ادامه پیدا میکنه. حالا من میخوام دیگه اینجا تمومش بکنم، پس میام روی این قسمت بک لوپ، این لوپمونه، این فرانت، این بک، این قسمت جلوی پشتی میرم پشتی رو میگیرم، پس به این شکل یه بس میزنم، 3 تا زنجیره معادل 1 پایه، میرم روی بعدی، میام میخوام دیواره در واقع براش ببافم، روی این لوپ میرم پشتی، روی تک تک 1 پایه بلند میبافم. میبینید وقتی قسمت پشت رو ببافید یه خطوطی اینجا ایجاد میشه، پس تا انتها به همین شکل ادامه میدم. خب ببینید دوستان، من تا انتها بافتم، میام روی سومین زنجیره بستم رو میزنم و به این شکل دیواره من درست میشه. حالا میام 3 تا زنجیره میزنم معادل 1 پایه بلند، روی بعدی هم 1 پایه بلند، روی بعدی هم 1 پایه بلند، روی بعدی یعنی 3 تا به صورت تک، میام به این شکل پایه بلند برجسته میبافم، دوباره 3 تا پایه به صورت تک. ببینید شما باید دیگه خودتون بشمرید از تعداد پایه‌ای که دارید. ببینید من الان این رو بافتم، پس میام روی بعدی 1 پایه بلند برجسته. من الان اینجا 60 تا پایه دارم، 60 تا تقسیم بر 4 بکنم یعنی 15 تا از این پایه های بلند برجسته درست میشه. شما شاید بخواید این مقدار بیشتر باشه فاصلش، پس بیشتر میذارید، ولی نرمش همین مقداره که حالا یه جوری تقسیم بندیتون باشه که به این شکل بتونید انجام بدید، یعنی بخش پذیر بر 4 باشه. دوباره ببینید میام اینجا 1 2 و 3 تا پایه رو که به صورت تک ببافم، میام روی 4می پایه بلند برجسته، دوباره 1 2 3 و حالا اینجا رو میگیرم و 1 پایه بلند برجسته، دوباره 1 2
و 3. این قسمت رو میگیرم و پای بلند برجستم رو میبافم. به همین ترتیب ادامه پیدا میکنم. خب ببینید من تا انتها بافتم، میام روی این پای بلند یه پای بلند برجسته میبافم. دوباره میام این قسمت و بستم رو میزنم روی سومین زنجیره. اینجا دیگه زنجیرم حسابه. دوباره میام 3 تا زنجیره، میام روی بعدی یک پایه بلند، روی بعدی یک پایه بلند و حالا روی این پایه بلند برجسته یک پایه بلند برجسته. دیگه به هر ارتفاعی که خواستید به همین شکل ادامه میدید. 3 تا پایه بلند، دوباره میام روی این پایه بلند یک پایه بلند برجسته، دوباره 1 2 3 میام اینجا و پای بلند برجسته. به همین ترتیب من تو ارتفاعی که دوست داشتم میبافم، برمیگردم بقیه کار رو بهتون نشون میدم. خب من بافت رو ادامه دادم و کات کردم. حالا میام از این قسمت هایی که پایه های بلند برجسته بافتم به این شکل میام نخ رو عبور میدم، یه تک زنجیره میزنم، میام همینجا و یک پایه کوتاه 1 2 3 تا زنجیره میزنم، میام این قسمت و پایه کوتاه، دوباره 3 تا زنجیره میزنم، میام این قسمت روی پایه بلند برجسته یک پایه کوتاه، دوباره 3 تا زنجیره میزنم، میام اینجا یک پایه کوتاه. ببینید 1 2 3 تا زنجیره میزنم، میام یک پایه کوتاه. به همین ترتیب تا انتها ادامه میدم. خب به انتهای کار رسیدم، میام 3 تا زنجیره آخر رو میزنم، میام روی این قسمت پایه کوتاه یک بست میزنم، میام توی این فضای 3 زنجیره یک بست میزنم، 1 2 3 4 تا زنجیره میزنم برای اینکه میخوام برگ رو ببافم. پس یه دونه پایه رها، میام روی بعدی یک پایه کوتاه، روی بعدی یک پایه متوسط و روی بعدی یک پایه بلند، میام اینجا یک پایه کوتاه، میرم روی بعدی دوباره یک بست میزنم، 1 2 3 4 تا زنجیره، اولی رها، میرم داخل بعدی یک پایه کوتاه، میام داخل بعدی یک پایه متوسط و بعدی یک پایه بلند به این شکل. میام همینجا یک پایه کوتاه، میرم داخل بعدی یک بست میزنم، دوباره 1 2 3 4 تا زنجیره میزنم، اولی رها، میرم داخل بعدی یک پایه کوتاه، بعدی یک پایه متوسط و بعدی یک پایه بلند، همینجا یک پایه کوتاه و میرم اینجا یک بست میزنم و به همین ترتیب برگام رو به این شکل میبافم. خب ببینید من 2 تا سبد آماده کردم، یکیشو میخوام گل بابونه ببافم، یکیشو میخوام گل رز ببافم و تعداد گل ها بستگی به خودتون داره. من در ابتدا میام گل بابونه رو شروع میکنم، میام با رنگ قهوه‌ای یه حلقه جادویی میزنم و داخل این حلقه جادویی رو یه تک زنجیره میزنم، باید 7 تا پایه کوتاه ببافم، 1 2 3 4 5 6 و 7. نخ رو میکشم
و میام به اولین پایه به این شکل میگیرم و بس میزنم. همینجا یه تک زنجیره میزنم، دوباره میرم این داخل 2 تا پایه کوتاه میبافم. پس افزایش انجام میدم. داخل هر پایه 2 تا میبافم، یعنی 7 تای من تبدیل میشه به 14 تا. دوباره 2 تا. به این ترتیب ادامه میدم و بعد نخم رو کات میکنم. خب حالا من میام روی هر کدوم از این پایه‌ها فرقی نمیکنه، رنگ زردم رو وارد میکنم، یه تک زنجیره میزنم و میرم داخل پایه بعدی. به این شکل میگیرم، یک پایه بلند و 2 تا زنجیره. دوباره همون قسمت یک پایه بلند، یه تک زنجیره میزنم، میرم داخل خونه بعدی و به این شکل یک بس میزنم. دوباره یه تک زنجیره میزنم، میام داخل خونه بعدی، یک پایه بلند، 2 زنجیره، دوباره میرم اینجا روی همون پایه یک پایه بلند، یعنی به شکل وی میشه، یه تک زنجیره، میرم داخل پایه بعدی و یک بس میزنم. دوباره یه تک زنجیره میزنم، میرم داخل خونه بعدی، یک پایه بلند، 2 زنجیره و دوباره یک پایه بلند، یه تک زنجیره میزنم، میرم خونه بعدی، یک بس، دوباره یه تک زنجیره، میرم بعدی، یک پایه بلند، 2 زنجیره و دوباره یک پایه بلند، یه تک زنجیره، میرم داخل خونه بعدی و یک بس، دوباره یه تک زنجیره و به همین ترتیب ادامه میدم. الان 4 تا شد، 3 تای دیگه هم باید ببافم. در انتهای کار میام یه تک زنجیره میزنم و میام به این قسمت یک بس میزنم. همینجا یه تک زنجیره و نخم رو کات میکنم و بعد میبرم پشت کار پنهانش میکنم و میام. ببینید من از اینها 5 تا بافتم، 4 تا هم از این گل روزا بافتم که حالا بهتون بگم چطوری. ببینید این رو میام اینجا میچسبونم، این یکی رو 1-2 تا فاصله میدم میچسبونم. شما شاید دوست داشته باشید اینجا فشرده تر باشه، این دیگه بستگی به خودتون داره. من چسب میزنم و بعد میچسبونم. روزم بهتون درس بدم بگم چه جوریه. روز به این شکل میام یه گره میزنم، 12 تا زنجیره، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 تا زنجیره که زدم، 3 تا زنجیره جا میذارم، میام روی 4، یک پایه بلند، دوباره همون داخل 2 تا پایه بلند دیگه میبافم که با اولین پایه میشه 3 تا. دوباره میرم داخل فضای زنجیره بعدی، 3 تا پایه بلند. ببینید در واقع من این 3 تای اول رو که گذاشتم روی بعدی ها که 9 تا میشه 3 تا پایه میبافم. پس دوباره 1 2 و 3 پایه. دوباره میرم داخل بعدی، 3 پایه. به همین ترتیب ادامه میدم تا انتها و بعد بهتون میگم. خب ببینید من تا انتها بافتم، میام اینجا 3 تا زنجیره میزنم و میام به این قسمت به این شکل میگیرم و بس میزنم.
حالا میام ببینید این خودش لول میشه، میبینید به این شکل. میام حالا قلابو برمیدارم به این شکل، میام از اینجا میرم این داخل، دوباره میرم اینجا، میام اینجا و به این حالت میگیرم، یک پایه کوتاه میبافم، میبینید به این شکل جمع شد. یه تک زنجیره میزنم و یه مقدار نخم رو میکشم و حالا میام دو طرف کار رو گره میزنم. به این شکل یه مقداری نخم رو این قسمت ها پنهان میکنم به این شکل. این رو هم همینطور به این حالت. و بعد نخ و قیچی میکنم، از اینها هم به این شکل دارم. حالا کافیه که چسب بزنم و این قسمت ها یک دو اینجا. حالا من وصلش میکنم، بهتون نشون میدم با چسب. و برای بندشم شما هر تعدادی که خواستید فقط زنجیره میزنید، یعنی به این شکل میام یه گره میزنم و شروع میکنم به زنجیره زدن. من 70 تا زنجیره میزنم. خب ببینید جفت رو چسب زدم. حالا این بند رو هم میتونید این دومش روی مقداری چیزتر بردارید و از اینجاها عبورش بدید. حالا من با دست این کار رو انجام میدم. از تک تک اینا به این شکل عبورش میدم. به این حالت. نخش رو هر چقدر خواستید میتونید بلندتر هم بکنید. این دیگه باز بستگی به خودتون داره. میارم اینجا به این شکل جمعش میکنم. گفتم تو هر ابعادی این رو میتونید ببافید. منتها من خواستم کوچیک‌تر باشه. به این شکل جمعش میکنید و یک کیف خوشگل دارید. حالا هر چقدر این تعداد گلا رو هم بیشتر بکنید، خب جمع شدن این گلا بیشتر هم میشه. امیدوارم آموزش رو دوست داشته باشید. تا آموزش دیگه، خدا نگهدار.